یک کسی از خواهرها از کشور بیرون خودش افغانی بود تماس کشیده بود و شکایت میکرد، میگفت که زنان چی از افغانستان چی از دیگر کشورهای اسلامی است در بیرون، در کشورهای بیرون، کشورهای اروپا و آمریکا که رفتن یا امثال زوده کشورها، گاهی وقت آرایش زنان پیش مردامش، مردا آرایش میکنه زنان را. همه تو هست مسلمان، خواهر مسلمان آرایش مردان میکنه، کجا شد و غیرت مردان و حیای زنان؟ در افغانستان امنیت نیست و در افغانستان آزادی نیست، ما میریم به خارج زندگی میکنیم. خب وقتی به خارج زندگی میکنی آزادی تو چی تعبیر کردی؟ اگر آزادی را به معنای ای که لجام گسستگی در تو تعبیر کردی که ما اوجا برم دیگه از امی حلقه اسلام که در گردن مثلا حلقه اسلام از گردن خود بیرون بکنم، آزادی همیست که مسلمان نباشم، این واقعا خطرناک است. یا اگر تو میرم در کشور اروپا و آمریکا من آزاد میباشم، خب آزاد باش، آزاد در افغانستان هم میتونی تو آزاد باشی، آزادی مطابق دین در چوکات شریعت. آره شما آزاد نیستین در این کشور؟ شما بهتر آزاد زندگی میکنی. آزادی خب به این نمیشه که دختر مسلمان که در آغوش پدر و مادر مسلمان بزرگ شده برو پیش یک مرد بشینه که صورت ما را آرایش بکن. حالا این خیرت مردان کجا شده؟ این حیای زنان کجا رفته؟ در کشورهای بیرون اصلاحگر موی مردا هستن، با زنها میرن موی خود پیش از او اصلاح میکنن و با در صفحه ها هم هست فتوای فیسبوکی که زنها میتونن موی خود کوتاه بکنن، از خدا نمیترسن اینایی که فتوا را میتن. این ملت را به سمت و سوی بدبختی کشندن فتواهای فیسبوکی. زنان پیامبر موهای خود کوتاه میکرد، دلیل هم بر پیش میکنه. زنان پیامبر موهای خود را کوتاه میکرد، اون حدیث در مسلم موجود است. ترس خدا نباشه سخت است. تمام فقهای امت اسلامی نفهمیدن، محدثین حضرات نفهمیدن، فتوا میدن که زنان میتونه موهای خود را کوتاه بکنه، در حالی که خودشون باز حدیث پیامبر میخوانن من تشبه به قوم فهو منهم، کسی که خود را شبیه قوم میکنه او از اون قوم محسوب میشه. امروز همه میدانن که زنان موهای خود را کوتاه نمیکنن مگر به خاطر تشبیه زنان غربی، به خاطر سریال ها، به خاطر فیلم ها. وقتی که در اونجا میبینن میگن ما میخوایم مثل او دختر فیلم باشم، ما مثل دختر سریال باشم، یا به خاطر تشبیه به مردا که مورد لعنت قرار گرفته. رسول صلی الله علیه و آله میگه لعن الله المتشبهین من الرجال بالنساء و متشبهات من النساء بالرجال. هم لعن رسول الله آمده هم لعن الله آمده، الله لعنت کرده و رسول صلی الله علیه و آله لعنت کرده. باز اصلاح موی پیش مردان میکنه. باور بکنید زنان مسلمان در کشورهای بیرون اصلاح موی خود را پیش مردان میکنه، الا ماشاءالله. بله خوبا در اونجا هم هست، ایرم بگویم شاید یه خواهرای با حجاب ما در اروپا و آمریکا و جرمنی و کانادا و اینها داشته باشیم که در افغانستان نباشه. ادو نیست که همه اینها رفتن اونجا به حیا شدن، ولی اکثرشان آلوده شدن، اکثرشان به گناه کشنده شدن. بله خواهران مسلمان با حجاب ما در آمریکا و جرمنی و کانادا و روسیه داریم که در افغانستان مثل از او با خدا نداریم. و کسی که از الله میترسه، الله همه جا هست، در همه جا نظارگر ما هست و حالات ما را الله جل مجو کنترل میکنه. تا دیروز نمیفهم عاد هست یا نیست، تا چند قبل پیش از همین نظامی که ما داریم، پیش از نظام امارت، در داخل خودم شهر به تواتر به ما رسیده بود. یک مورد نه دو مورد نه، به تواتر به ما رسیده بود که زنان به پیش خیاط خیاطی مردانه میرن باس لباس امی خواهر مرد میدوزه. امی بود بوده
حتی آدم اونجا رفته اندازه خود را میدادن. کمرش چند است؟ 18 است. ایجش چند است؟ ای است. خواهر مسلمان دو تا یا یک تا میرفتن به خیاطی مردانه؟ شاید شوهرش خبر نی، شاید برادرش خبر نی، شاید پدرش خبر نی، و شاید هم خبر، ولی چیزی از غیرت برشان باقی نمانده بود. میرفتن پیش مردا به خاطر که این لباس خوب جور میکنه، لباس خوب جور نمیکنه. خوب تو را جایی که باقی مانده امور هم از پیشت میگیره. من نمیفهم کنم، شاید باشه پت پنهان است، ولی علنی شاید نباشه. نزد مردان رفتن که لباس مرا جور بکن، باز اندازش هم امی مردا بگیره. تو را به خدا امیره، اگر تو به ایمان جواب بدی، من نباشم در خانه تنها هم پیش خودت اگر امیره جواب بدی، این غیرت هست، این حیا هست. یعنی درد هست که ما همروز میشنم، این مشکلات جریان داره. اگر امروز الحمدلله سم الحمدلله از افغانستان جمع شده، ولی خواهران مسلمان ما در خارج کار اندازم میکنن. خواهران مسلمان ما، این یک لطف خدا هست که امروز الحمدلله فضا قسم مهیا شده و قسم آماده است که اگر یک خواهر بخواه علنی گناه بکنه برش نیست، جرأت هم نمیکنه. این نکات هست که زیاد باید توجه به این صورت بگیره، ولی همین موارد وقتی که عادی شد، این نظیم عادی شدن همین موارد باز رخنه پیدا می کند، گناه ارتباط ها به وجود می آید. حتی یک چیزی هم بگویم، من امروز شما ببینید خیلی ها واتساپ ساختن از مادران و خواهران که من یک واتساپ داشته باش از بچه دختر خاله خود خبر بگیرم، خاله من واتساپ داره، من از خاله من خبر بگیرم، دختر عمه من از پیش خبر بگیرم. ولی این واتساپش آله تا دیروز به خاطر دختر عمه جور شده، آله بچه عمم به این واتساپ وصل شده، بچه خالم به این واتساپ وصل است، دختر کاکا بود آله بچه کاکا هم آمده. کی بود تو دختر عمره؟ کی حرف زدی؟ هیچ، مادر جان بچه خالم بود، یک شما رو پرسن کرد خالم چطور است؟ بچه کاکایم بود، پدرم پرسان کردیم کاکایم خوب است. بچه همین بود، برادرش پرسان کرد که مامایش پرسان. این آهسته آهسته شوخی نیست، این یک حقیقت مسلم است که من به شما میگم. باور بکنین شیطان یک بارگی وارد نمیشه، یک بارگی ما را به سمت گناه نمیکشانه، آهسته آهسته. بسیار خواهران محجبه بودند که موی سرشان پدرشان ندیده بود، بسیار خواهران محجبه بودند که هیچ کسی از اونهایی که نامحرم بود به مویشان نظر نکرده بود، به صورتشان نظر نکرده بود. آهسته آهسته امینا آمدن داخل واتساپ شدن، داخل فیسبوک شدن، داخل تیک تاک شدن، داخل اینستاگرام آمدن. اول نگاه میکردن، بعد خودشان تیک تاک ساختن. ولی این خواهرایی که شما از افغانستان میبینید در تک تاک هستن، به کل جهان میبینن، همه جهان میبینن چی کارهایی که نمیکنن. سرشان که برهنه است، قولشان برهنه، پاهایشان برهنه، خودشان افغانی، تا دیروز افغانی بودن، ولی حالا فکر نمیکنی که افغانی هستن. اگه وقتی درباره صفحات مجازی صحبت بکنیم، تباه کرد مردم، برباد کرد مردم این فیسبوک. باز بعضی ها چه میگن؟ ای خو خیرم داره، ای خو میتونی خوب استفاده بکنی، ولی گپ درستی است. ولی کو همو کسی که از این خوب استفاده بکنه؟ فیصدی چند فیصد است که مردم از فیسبوک و اینستاگرام و تک تاک و واتساب و ایمو و اینها خوب استفاده بکنن؟ 5%. 95% دیگه به خاطر گناه است. از خیرش که شر از این خیلی بیشتر است. این ملت به چی وادی سرگردانی گرفتار شدن و همه کس میفهمه، همه سکوت کردن، مثل یک بلایی که عام شده باشه.
یکم جای من صحبت که میکنم با جوان ها هست، خواهر ها هست، شاید خیلی آده مجلس چی بگوین؟ بگوین از میجه که رفته فلانی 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 را از واتساپ خود پاک میکنی دیگه در واتساپ ما نباش، بیا اشتباه کردیم دیگه این خطا را نمی کنیم. از میجه که میبراین کمک شمال که میزنه از یک گوش پس میبراین. باور بکنیم ما عمل نداریم و الا در بین ما کی جاهل مانده؟ کی نمیفهمه که محرم کیست و نامحرم کیست؟ کی نمیفهمه که گناه است؟ کی نمیفهمه که ارتباطات مرا بدبخت میکنه؟ مرا بی‌ارزش میکنه؟ مرا بی‌قیمت میکنه؟ کی نمیفهمه؟ ولی این گناه گاهی وقت میایه کل وجود ما را میگیره. ما زیبایی ها را با زشت میبینیم، زشتی ها را زیبا میبینیم. این نفس سر ما حاکم میشه، نه عقل ما. هر چی که می نفس گفت امو را باز انجام بدیم. و الا خیلی ها هست که در ما مجلس گفتن که ما توبه میکنیم. روز جمعه اینقدر جماعت کلان است ماشاءالله، خیلی جوان ها جمع میشه، هزاران جوان، خیلی گریه میکنن. شاید بین از اونا چه قدرها باشن که امو لحظه موبایل خود گرفته باشن، موسیقی را از موبایل خود پاک کرده باشن که دیگه موسیقی نمیشه. باز روز دوشنبه که سه شنبه شده با صفحه فیسبوک که باز کرده، باز این خواندنک های کوتاه کوتاه جور میکنه که همو عاشقی دیگه، خواندن های عاشقی. باز یک وقت بیبی که می کمی تازه میشن همیگه که بگیرم موسیقیش کم است. همی کسایی که در بین شما فیسبوک دارن یا تک تاک دارن یا موبایل کلان دارن که اینترنتشان فعال است، اما که در موبایلش موسیقی نداره، ما رو در منشان بدیم الا ماشاءالله. بله شاید بعض خوبا باشه، اما خوبا رو من همیشه استثنا میکنم. ولی 95% خواهری که فیسبوک نگاه میکنه، خواهری که واتساپ داره، خواهری که صفحات مجازی سر میزنه، خواهری که اینترنتش فعال است، چی ها که نداره. من خود تنها موسیقی گفتم، چی ها که نداره. ای تباه کرده ای صفحات مجازی. ولی چی کنیم که گوش نیست؟ با 100 تا کسایی پیدا میشن که اعتراض میکنن، میگن ما دنیای پیش در دنیای مدرن زندگی میکنیم، در دنیای پیشرفت زندگی میکنیم. خب این ملاها چرا که تنگ نظر هستن؟ به خدا قسم اینمی بهانه ها را آوردن پیش شیطان برشان بلوتوث میکنه. ملاها تنگ نظر هستن، نمیمونه که ما پیشرفت کنیم. این خب پیشرفت نیست. تو بی حیاش و پیشرفت است، تو بی ارزش و پیشرفت است، تو دستمال دست همه کس شو پیشرفت است. هزاران خواهر برادر مسلمان پشت صفحات مجازی تباه و برباد شدن، پیشرفت است، بی حیا شدن، پیشرفت است. دخترای مسلمان رفتن کشورهای بیرون، در افغانستان بودن، حالا کل جانشون رو برهنه کردن، این پیشرفت است. اگر برهنگی پیشرفت باشه، حیوانات خیلی خیلی است پیش از ما پیشرفت‌تر بود، پیشرفته‌تر بودن. این نکات خیلی در نظر بگیریم مادرای گرامی. همین هر جایی که میشینید شما هم یک دعوتگر شوید، هر جایی میشینید توصیه بکنید کسایی که صفحات مجازی دارن خیلی کنترل بکنن، خیلی متوجه باشن. باور بکنید از این کانال خیلی دخترای خاله شما، دخترای عمه شما، دخترای کاکای شما بدبخت شدن، حتی بعضی خواهرایشون بدبخت شدن. بیچاره امو میگه دمشان در درونشان تا آرام ماندن و صدای خودم نمیکشن. پس شما میتونید هر کدومتون دعوتگر باشید و اصلاحگر باشید و یه برشان بگوین. اگر از آدرس یک خواهر مسلمانی که گوشی کلان داره به یک خواهر دیگهش بگوید که خواهرم متوجه ازی باش، این اتم است، متوجه ازی باش، واسکت انتحاری است، حیایت انفجار میده، شرمت انفجار میده، عزتت، آبرویت، این خیلی تاثیر میکنه. ای که او را ما بگویم، شما اگر بگویم خیلی تاثیر میکنه.